فیلمی که هست از انفجار رو نمیدونم دیدین یا نه، یه نفر از بچه ها داره این اسمش یادم رفت، مسئول برقمون عجیبه، داستار، شهید محمود داستار، میره تابلو برق اون جلو میزنه، تو تصویر هست، در واقع دمیکس میکنه، ما میکسر میچرخید، بعد میذاشتیم تو خلاء، دمیکس بود، فکر میکنم 25 دقیقه آخر تولید سوخ بود، برعکسش میکنه، بر میگرده، داره محمود داستار میاد تو تصویر، یه بچه ها جلوی سول رد میشه، یه متر میری جلوتر ظاهرا یه صدایی میشنفه، یه با عجله برمیگرده یه نگاه میکنه، بعد برمیگرده به سمتی که آتش نشانی شاید هست و حاجی اینا هستن، به اون سمت میگه بیاین، و دیگه انفجار، تصویرم قطع میشه دیگه، یه لحظه سفید میشه و تصویر قطع میشه. حاجی یه خواب دید، این یهو پیچید که حاجی آقا خواب دیده، بعد رفت مشهد بدون محمد و مهدی، رفت مشهد، یک دو نفر بچه ها حاجی رو دیده بودن، حاجی کنار زری، فقط هر کی دیده بود همینو دیده بود، کنار زری فقط داره زار میزنه. حاجی آقا اومدن یه جلسه برگشتن، حاجی آقا مدام میگفتن که به زودی یه سری رو سر یه پیچ جا میذارن، چندین با اینو گفتن. تو یه جلسه بود آقای نصرم نشسته بود، آقای نصرم آدم استاندارد، با حاجی رفیق بود، حاجی دوستش داشت، اونم حاجی رو دوست داشت، ولی خیلی نقد داشت. بعد حاج حسن برگشتن گفتن که خوابشون رو تعریف کردن، گفتن من خواب دیدم، فوت کردم، رفتم داخل قبر، من دیدم، منابرم میگن اینو، نمیدونم کی نشت کرده، گفت قبر تاریک شد، نکیر و منکر اومدن بالا سرم، وحشت منو گرفت. بعد گفتن چه آورده ای؟ گفت دیدم چی دارم بگم به اینا، دیدم نیست، مثال زد یا نزد کاراشو اینا رو. بعد حاجی میگفت یهو گفتم گریه بر حسین، میگفت این دوتا دستشون رو گرفتن آروم کنار وایسادن، نور وارد قبر شد. این حاجی گفت من ترسیدم، نکنه حاجی شهید چی کار کنیم؟ شنیده بودم تیم حاجی، شنیده بودم محافظم آوردن حاجی شوتشون کرده، یه تیم گفته بودن با مشهور بود تو مادرس که تیم مادرسه، به حاج آقا گفتن تیم مادرسه ترور، همه این شرایط بود، کلی ترسیدم. بعد حاجی گفتش که به زودی همه رو، این دوتا با یه فاصله ای بود تو اون جلسه، مثلا 10 دقیقه، من تو ذهنم با هم چیزش نکردم، به زودی همه رو سر یه پیچه ها میذارم. بعد یا آین نصر گفتش که پس حاج آقا شفاعت چی میشه؟ من برگشتم آین نصر رو نگاه کنم که گفتم خودتون دارین اذیت میکنه، حاج آقا شما رو میخواد مثلا جا بذاره، این احساس احمقانه رو داشتیم دیگه. برگشتم یه نگاه کرد آقای نصر رو، یهو دیدم حاج آقا گفت شفاعت سر جای خودش. من برگشتم اسکول منم، واقعا مثل این که خبرهاییه. حاج آقا دستور دادن به شهید مهدی دشمانزاده که همه تست ها رو ریز بریز با فرمول با نتیجه تست بنویسین، دو تا گاف صندوق بذارین، یه دونه داخل مدرسه، یه داخل دانشگاه موسی. این کارم کردم، اون برگه رو بعد از شهادت حاجی دیدم و همه اینا معلوم بود، ولی روز آخر انقدر حاجی جدی بود، جدی بود، جدی بود که من باورم نمیشد بخواد اتفاقی بیفته. خیلی حاج آقا جدی، پیگیر کارا، ریز، تا این ساعت بیشتر مهلت نداری با دوچرخه کل منطقه رو بچرخن که صلات ظهر این اتفاق افتاد. شهید غلامی، بعضی وقتا ما بچه حزب الله یه مقدار غرور میگیرم، یه مقدار حیاتی غرور میگیرم، من فکر میکردم تو همه اینا من بیشتر از همه آرزو شهادت دارم. شهید محمد غلامی یه آدمی بود فنی، حرفه‌ای، بودو، ولی خب ریش نمیذاشت. یه مادر گفت من بازنشستم، یه زب کانادا، شوخی میکرد. بعد شهید محمد غلامی ساعت 12:45 نازل رو آورد، نازلی که را پیدا کرده بود، نازل رو به جرثقیل آویزون کرد، دوید. تو فیلم هست مید دوی سمت حاج حسن، مید دوی و همچه سفید میشه. و ماهایی که اینقدر ادعا داشتیم و آرزو به اصطلاح خودمون داشتیم تا
توفیق پیدا نکردیم. ما خدمت تا یه اتفاق خدمت رهبر رسیدیم. تبریز داشتم بیشتر یه پروژه می بردم جلو. یه بنده خود زنگ زد گفت سری بیا. من بلیط داشتم، بلیطمو واسه اینکه ضرر ندم کارت پرواز گرفتم. موقع کد ملی چک نمی‌کردن، کارت پروازم فروختم، سری برگشتم رفتم. بعد آقا تک تک پرسیدن توی اتاق شما چیکار می‌کنی؟ من رسید به من گفتم من موشکی هستم خدمت حسن آقا. آقا گفتن احسنت همونجایی که دنیا رو تکون داده. من خیلی خوشحال شدم گیردم پرواز کردم رفتم حاج آقا. اومدم بازدید این جمله با حاج آقا گفتم. من فکر می‌کردم با حاج آقا بگم، حاج آقا یه لبخندی بزنه. عجیب بود برای من. دیده بودی حاج آقا وقتی که شاد می‌شد دیگه قشقش می‌خندید، بلند بلند می‌خندید. گفت محمد حاج محمد زارم تبریز بود دیگه. بیا مهران یه بار دیگه بگو. یادم رفته معاون حاج محمد که سکته کرده بودن اسمشون رفته، بله آقای میرغفوری هم صدا کرد بیا هیچی. همه رو دو بار من خجالت کشته بودم، دو بار همه جمع کرد. ببینین آقا از همون راضیه، ببینید یه بار دیگه بگو مهران. واقعا آقا رو دوست داشت، نه بر اساس مثل این سیاسیون، بر اساس منافع و جناح و کاراکتر. نثار رو همه شهدا یه صلوات ختم کنید.